بسم الله الرحمن الرحیم. خب امروز به جلسه پنجم از داستان ام المؤمنین عایشه بنت صدیق رضی الله عنهما رسیدیم. تا اونجا رسیدیم که آیات الهی در براءت ایشون نازل شد و خب رحمات و برکات شامل حالشون شد. واقعیت اینه که این فشاری رو که و این آزمایش سنگینی رو که خانواده ابوبکر صدیق حتی پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم تحمل کردن خیلی سنگین بود، چرا که ما اگر نگاه بکنیم واقعا برای کمتر خانواده این چنین اتفاقی و این چنین شرایط سنگینی درش قرار بگیرن. ام المؤمنین عایشه میگه والله ما اعلم اهل بیت دخل علیهم، من هیچ خانواده رو نمیشناسم که چنین تهمتی برشون وارد بشه که ما دخل علی آل ابی بکر فی تلک الایام، که در اون روزها بر خانواده ابوبکر صدیق وارد شده. جالبه که شیخ عبدالقادر گیلانی رحمت الله علیه در این مورد گفتم در اشعاری که مثلا از زبان ام المؤمنین عایشه نقل میکنه، خیلی مختصر میخوام عبور بکنم، اشاره میکنه به این مطلب، خیلی جالب و زیبا. این نکته رو یادآوری کنم، شیخ عبدالقادر گیلانی از علما و بزرگ موحدان دعوت دینی هستند. ایشون از شرک و خرافات و بدعات بری هستند. برخی ممکنه از ایشون یک چهره به قول معروف خرافه پروری ساخته باشن، اما چهره واقعی شیخ عبدالقادر گیلانی چهره یک عالم وارسته و موحد و دوستدار خدا هست. حالا انشالله شاید در جلساتی ما بتونیم در مورد شیخ عبدالقادر گیلانی و سخنان و تصنیفات ایشون هم صحبتی داشته باشیم. اینو برای این گفتم که فریب برخی رو نخورید که از ایشون رو به عنوان یک حربه دارن استفاده میکنن. در هر صورت شیخ عبدالقادر گیلانی در اشعاری که در زبان ام المؤمنین عایشه مثلا میگه تکلم الله العظیم به حجتی، مثلا که خداوند با دلایل من صحبت کرد، با اون دلیل و برهان، و براءتی فی محکم القرآن، که در بیگناهی من در آیات محکم الهی. والله فی القرآن قد لعن الذی بعد البراءة بالقبیح رمانی، قسم به الله خداوند در قرآن لعنت و نفرین کرده کسانی که بعد از اینکه براءت من نازل شده به من بخوان تهمت بزنن. والله فضلنی و عدم حرمتی، قسم به خدا که خداوند من فضیلت داد، یا والله فضلنی، به من فضیلت داده، و عظم حرمتی، حرمت منو بزرگ داشته، و علی لسان نبیه برانی، بر زبان پیامبر نیک خودش. والله یا والله و بخ من اراد تنفد تنفسی افکن و سبح نفسه فی شأنی، که باز اشاره میکنه به این کسی بخواد در مورد من صحبت بکنه یا در شأن و منزلت من خدای نکرده حرف نامربوطی بزنه. این نکته ایه که خیلی باید داشته باشیم. نمیشه کسی اهل معرفت و عرفان باشه حقایق دینی رو نبینه. در هر صورت آیات الهی نازل شد و منافقان و رأس این منافقان زبانهاشون دیگه گم شد، به عبارت ما زبونهاشون به همه جاشون فرو رفت، یعنی دیگه هیچ جا برای سخن گفتن نداشتن و دیگه رسوا شدن. و از طرفی هم که خداوند میگه اولئک مبرؤون مما یقولون لهم مغفرة و رزق کریم، که اشاره به براءت و اینها میکنه. در هر صورت خداوند سبحانه و تعالی براءت و پاکی ام المؤمنین عایشه رو نازل کرد که تا قیام قیامت این در روی زمین برای همه مسلمانان هست. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم در مورد فضل و خیر ام المؤمنین عایشه خب مطالب فراوانی هست که نقل شده، که گفتیم که من افضل من رسول الله صلی الله علیه و سلم، چه کسی برتر هست با فضیلت‌تر است به رسول خدا صلی الله علیه و سلم، فقط قال عنها والله ما علمت علی اهلی خیرا. و خب اشاره به همین میکنه، فضیلتی که در مورد خانواده پیامبر هست که خیر و برکتی که در اینجا وجود داره. یک نکته خیلی مهمی وجود داره، اینه که چرا خداوند ام المؤمنین عایشه رو میاد در این بوته آزمایش سنگین قرار میده. هرچی انسان در آزمایش های سنگین تر قرار بگیره و بدون سربلند از اون بالا بیاد، مقام و منزلتش بالاتر میره. و این که ام المؤمنین عایشه در این آزمایش سنگین قرار میگیره برای اینکه ارزش و مقام و منزلت خودش رو بتونه پیدا کنه، و بعدها ام المؤمنین عایشه به عنوان وارث احکام فقهی خانوادگی، اخلاقی، مثلا عبادی برای امت اسلامی باشه. یعنی ببینید اگر چنین منزلتی ام المؤمنین عایشه پیدا نمی‌کرد، چه بسا که حتی با این منزلت الان می‌بینیم منافقان و بددلان و کوردلان به ایشون تهمت میزنن در مورد روایاتی که ایشون نقل میکنه و بزرگترین خدمتی که کرده که بخشی از مفاهیم
دینی رو ایشون داره روایت میکنه پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم که مال خونه پیامبر بوده و کسی اینو نقل روایت نکرده و این شرایط فراهم نشده که با وجود اینکه خداوند ببینید براءت ایشون رو ثابت کرده این فضایل رو داده، بازم منافقان زبانشون رو بند نمیارن و هر تهمتی رو میارن. این حکمت الهیه که تا ام المؤمنین عایشه در این کوره آزمایش قرار بگیره، سربلند بیرون بیاد تا بعدها بتونه به عنوان یک معلم، به عنوان یک مدرس، به عنوان یک شاگرد رسول خدا صلی الله علیه و سلم، به عنوان یک فقیه امت اسلامی بتونه این موارد و این یادگارها رو از رسول خدا صلی الله علیه و سلم به مسلمانان انتقال بده. و این خیلی مهمه که ما بتونیم نسبت به این مسئله دقت بکنیم. حتی پیامبر صلی الله علیه و سلم خب در این موارد ما زیاد داریم مواردی که نقل شده و خب بالاخره اصحاب کسانی هم که در این جریان لغزیدن، تحت تاثیر منافقان قرار گرفتن، تعدادی توبه کردن، تعدادی هم حد شرعی بهشون زده شد بالاخره به خاطر این تهمتی که زده بودن. اما در عوض مقام ام المؤمنین عایشه در اینجا فضیلتش و این درس و تجربه‌ای که برای مسلمانان شده بود که هر حرف، هر سخنی رو بدون ادله مطرح نکنن و این تهمت‌ها رو بین انسان‌ها ایجاد نکنن. حالا یکی از موارد دیگه‌ای که در فضائل ام المؤمنین عایشه هست، آیه تیمم هست که در این ارتباط اومده که امام بخاری نقل میکنه از ام المؤمنین عایشه. میگه ما با رسول خدا صلی الله علیه و سلم در یک از این سفرهاش رفتیم بیرون، حالا سفرها و غزوات هرچی بود. میگه به یک سرزمین خشک و بی آب و علف رسیدیم و گردنبند من مهرهاش پاره شد، گردنبندی بود که مهرها ریخت. میگه رسول خدا صلی الله علیه و سلم اونجا خوب وایساد که بگردیم مهرها رو پیدا کنیم و خب مردمی هم که اونجا بودن خب همه اونجا بودن، آبی هم با ما همراه نبود که بتونیم با اون آب وضو بگیریم. مردم اومدن پیش ابوبکر صدیق گفتن که میبینید عایشه چه کار کرده، تو این وضعیت مثلا گردنبندش پاره شده، رسول خدا صلی الله علیه و سلم وایساده و ما هیچ آبی نداریم. بالاخره اینجا لیس علی ماء و لیس معهم ماء، نه اونا آب دارن نه ما آبی داریم. اینجا ابوبکر و رسول خدا صلی الله علیه و سلم، ابوبکر اومد دید که رسول خدا صلی الله علیه و سلم سرش رو گذاشته روی زانوی ام المؤمنین عایشه و خوابیده. بعد عایشه گفتش که آیا ابوبکر تا منو سرزنش میکنی؟ قال ما شاء الله ان یقول، دیگه حالا هر چیزی گفته میشه. و شروع کرد اون ابوبکر میگه با پای خودش به لگن من میزد، پشت من میزد اینها و مانع از این میشد که چیز بشه که یه وقت رسول خدا صلی الله علیه و سلم نفهمید. دفعه رسول خدا صلی الله علیه و سلم از خواب بلند شد، حتی اصبح علی غیر ماء، پیامبر خب بلند شد آبی هم وجود نداشت. شرایط خب این گونه بود، یعنی همه میگم یک شرایط مسلمان ها خب وسواس داشتن، در این موقعیت خاص قرار گرفتن، ابوبکر صدیق رو ملامت میکردن. ابوبکر اومده بود اینجا، رسول خدا از خواب بیدار شد، فانزل الله آیت تیمم، در این لحظه آیه تیمم بر مسلمانان نازل شد. امام ذهبی نقل میکنه که این فرصت رو برای مسلمانان خدا فراهم کرد برای تیمم و میگه سیدنا ابوبکر اومد و بالاخره و به عایشه گفتش که والله ما علمت یا بنیت یا بنیت انک لمبارک، من میگه دخترم نمیدونستم واقعا تو اینقدر مبارک و خیر هستی و ما ذا جعل الله للمسلمین فی حبسک ایاهم من البرکه والیسر، اینکه خداوند اینکه به خاطر تو حالا اون گردنبندت قطع شد که امروز مسلمانان اینجا موندن، بالاخره درنگ کردن، تحمل کردن تو این شرایط، که این سبب بشه که مسلمانان آسانی رو فراهم بکنه و آیات تیمم در این مورد نازل بشه. در هر صورت این مواردی بود که من تا اینجا خواستم اشاره بکنم در این فضل و برکتی که خداوند گاهی نشون میده. موقعی هستش که آیه از قرآن نازل شد. حالا من اینجوری بگم که همسران پیامبر خب از پیامبر سری چیزها رو خواستن، آیات الهی نازل شده. اگر شما دنیا رو میخواید، متاع دنیا رو میخواید، بگید تا پیامبر شما رو رها بکنه، بالاخره طلاقتون بده، بهترین چیزا رو بدون اون بدون به خوبی ازتون جدا بشید، برید دنبال دنیا. اما اگه خدا رو میخواید، رسول خدا رو میخواید، آخرت رو میخواید، به اون چه که در زندگی پیامبر هست صبر و تحمل بکنید. که وقتی این آیات نازل شد، ام المؤمنین عایشه اشاره به این کرد که بله من معلوم رسول خدا صلی الله علیه و سلم رو از هر چیزی بیشتر ترجیح میدم و من در این انتخاب سعی میکنم کنار رسول خدا صلی الله علیه و سلم باشم، نه اینکه خدایی نکرده من بخوام
رسول خدا صلی الله علیه و سلم رو رها بکنم. و این یعنی تخیر من انتخاب با رسول خداست، نه با دنیا و برگزیدن دنیاست. و خب سایر همسران پیامبر هم همین گونه هست که این چنین انجام دادن، تا اینکه بالاخره این گونه حیات رقم خورد که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم آخرین لحظات زندگیش رو در خونه عایشه بود و بیمار شده بود و گفت اجازه بدید که من تو خونه عایشه باشم. از همسرای دیگه هم اجازه گرفت و اونها هم این اجازه رو دادن و در اون حجره عایشه پیامبر خدا از دنیا رفت. ام المؤمنین عایشه در مورد وفات پیامبر نقل میکنه که از نعمت‌های خدا بر من این بود که رسول خدا صلی الله علیه و سلم در خونه من مرد، در اون روزی که نوبت من مرد و در روی سینه من، یعنی بین گلو و سینه من، سرش رو سینه من بود، از دنیا رفت و خداوند جمع بین ریق و ریقت عند موتی، آب دهن من رو و آب پیامبر رو موقع مرگ چیکار کرد؟ با هم جمع کرد. چگونه بود که میگه عبدالرحمن بر ما وارد شد، مسواک دستش بود و پیامبر تکیه داده بود در اون لحظه به من و به عبدالرحمن نگاه میکرد. فهمیدم پیامبر مسواک میخواد. گفتم مسواک رو بگیرم، میگه اشاره کرد بله با سر خودش و من مسواک آوردم. مسواک برای پیامبر صفر بود. گفتم میخوای مسواکای چوبی، سواک عربی، میخوای این سواک رو نرم بکنم؟ پیامبر باز با سرش اشاره کرد، میگه من تو مسواک تو دهنم گذاشتم، با مسواک اون سواک رو نرم کردم و پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم از اون استفاده کرد. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم میگه دستاشو تو آب میزد و صورتش رو با اون دستها مسح میکرد و میگه لا اله الا الله ان للموت لسکرات، که مرگ واقعا دارای سکرات و سختی هست. و سپس دستش رو قرار داد و رو بالا میبرد، میگه الی فر رفیق الاعلی، گویا که جبرئیل بهش میگفت آیا میخوای دنیا باشی یا میای پیش رفیق برتر خودش، که پیامبر میگفت نه من رفیق اعلای خودم رو میخوام. تا اینکه پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم از این دنیا رحلت کردن و به رفیق اعلی رفتن، در حالی که سر در سینه عایشه داشتن. و این صحنه جزء برکاتیه که نمیشه ما به همین راحتی این رو از کنارش بگذریم. و بعد هم این که پیامبر خدا وصیت کرده بود که من هر جا مردم منو در همونجا دفن میکنین. خب در بیت ام المؤمنین عایشه ایشون دفن شد و بعدها هم ابوبکر رو و بعد هم عمر در اونجا دفن شد و تا زمانی که عمر دفن نشده بود ام المؤمنین عایشه در همون حجره زندگی میکرد. وقتی که دیگه عمر اونجا دفن شد، دیگه ام المؤمنین عایشه اونجا جاش رو عوض کرد و به جای دیگری رفت. حالا بحث روایت احادیثی که ام المؤمنین عایشه از پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم داره نکته خیلی قابل اهمیتی که در یک بحث حدیثی مفصل بعد ما به اون بپردازیم، چرا که ایشون جزو رجال یا کبار بزرگان روایت حدیث از پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم هستند. در فقاهت ام المؤمنین عایشه، در اصلاحی که ایشون انجام میداد در موردی که یه وقت کسی اشتباهی میکرد میومدن پیش ایشون سوال میکردن و ایشون سعی میکرد مسائل رو برطرف بکنه. در بحث علم میراث، تقسیم بندی علم میراث، و بزرگان صحابه میومدن حتی پیش ایشون از ایشون سوال میکردن. در زهد ام المؤمنین عایشه مطالب فراوان هست که دیگه چون من نمیدونم حالا فرصت ما بشه یا نه، ولی در این فرصت که بالاخره وقت ما نمیرسه، انشالله در فرصت دیگری و جلسه دیگه شاید در خدمتتون باشیم. خدا یار و نگهدارتون.